اگه گذرت به شیراز افتاد، حتما یه سر به باغ عفیف‌آباد بزن. یه باغ تاریخی با ترکیبی از زیبایی طبیعت و شکوه معماری قاجاریه. این باغ توی دوره صفویه ساخته شده. ولی عمارت زیبای وسطش توی زمان قاجار بازسازی شده. امروز اینجا فقط یک باغ معمولی نیست، یه موزه تمام عیاره. طبقه پایین عمارت موزه اسلحه است که از شمشیر نادرشاه با تفنگ‌های دوران قاجار گرفته تا سلاح‌های مدرن که توی این موزه قرار داره. یکی از کاملترین مجموعه‌های اسلحه توی کل ایرانه. درود به همگی، امیدوارم که هر جای دنیا هستید حال دلتون عالی باشه. خیلی خیلی خوش اومدید به شهر زیبای شیراز. امشب اومدیم سری بزنیم به باغ عفیف‌آباد که در شهر زیبای شیراز قرار داره و سعی کردم براتون از کل باغ ویدیو بگیرم و همینطور با مسئول موزه آقای ساداتی عزیز صحبت کردم که کاملتر برامون در مورد موزه صحبت کنن. بهتون پیشنهاد میکنم که در این سفر مجازی زیبا با من همراه باشید. حتما نظراتتون رو واسم بنویسید و اگه از ویدیو خوشتون اومد کانال من رو به دوستاتون هم معرفی کنید. همه این دیواره که میبینید کاهگلیه، کلاً باغ‌های قدیمیه که توی این منطقه وجود داره، هم این قسمت و هم اونجا اون قسمت. بریم که بلیتمون هم تهیه کنیم بریم داخل باغ. مثل اینکه میگن تا ساعت 8 هم بیشتر باز نیست. نه این ازش ببخشید الان کارتون میگیرم.
ممنونم. داشته باشی میتونیم بالا با سانک عکس بگیریم. عمارت زیبایی که در وسط باغ قرار گرفته. به به خدا. بریم قسمت موزه و یکم راهنمایی بگیریم که در مورد باغ برامون توضیح بدن، اطلاعات کافی در مورد این مکان داشته باشیم. خیلی خوش آمدید. باغ عفیف‌آباد یکی از باغ‌های قدیم شیرازه که نام قدیمیش هم باغ گلشن بوده. این باغ از دوره صفویه تفرجگاه خانه‌های محلی و سران مملکتی بوده که بعد که اون زمان صاحب این باغ شخصی به نام یعقوب خان ذوالقرد بوده که بعد از فوت یعقوب خان ذوالقرد این باغ سالها رونق میشه و آبادانیش از دست میده. تا سال 1240 هجری شمسی میرزا علی محمد خان خوان ملک شیرازی که والی فارس بوده میاد 13 هکتار از این باغ رو خریداری میکنه که همین باغ کنونی هستش و این عمارت رو هم در این باغ میسازه که مساحت زیربنای این عمارت 2400 متر مربع هست که در 2 طبقه ساخته شده. بله. اینجا رو منزل مسکونی و دارالحکومه خودش قرار میده
بعد از مرگ میرزا علی محمد خان قوام هم باز این باغ ارث میرسه به بچه‌هاش، بین بچه‌هاش دست به دست میگرده بین براس تا سال 1340، یعنی بعد از یک قرن میرسه به یکی از نواده‌هاش به نام پریچهره که معروف به عفیفه بوده. پریچهره در سال 1341 این باغ را هدیه میده به فره همسر شاه. از طرف خاندان پهلوی این باغ به مزایده فروش گذاشته میشه. البته اون زمان به صورت مخروبه بوده اینجا، به مزایده فروش گذاشته میشه و ارتش در مزایده شرکت میکنه و برنده میشه، به این باغ رو خریداری میکنه. از سال 1342 تا 49 در طول مدت 7 سال این عمارت بازسازی میشه. کلا محوطه باغ هم محوطه سازی میشه. برای محوطه سازی باغ هم از کاخ ورسای فرانسه الگو گرفتن، شبیه اونجا درست کردن. اینجا آماده میشه برای استفاده باشگاه امرای ارتش دوره پهلوی و همچنین محل پذیرای خاندان پهلوی هم بوده. بعد از پیروزی انقلاب اسلامی ارتش با همت سازمان انقلاب سیاسی و نیروی زمینی تصمیم میگیرن اینجا رو تبدیل به موزه بکنن که به همین منظور طبقه اول عمارت ویترین بندی شده. سلاح‌های سردگرم از دوره صفویه تا دوره پهلوی چیده شده که روند پیشرفت اسلحه رو به نمایش میذاره. هر کدام از سلاح هم دارای اتیکت هست، مشخصات اسلحه رو نوشته که الان توی موزه قرار گرفته؟ بله داخل موزه هست که چه نوع اسلحه‌ای هست، سیستمش چی هست، متعلق به چه دور زمانی ساخت چه کشوری هست. این طبقه دوم عمارت هم که کاخ پذیرایی خاندان پهلوی بوده، اتاقای متعددی که اونم الان باز امکان داره که بریم بالا ببینیم. بله فرش و میز و مبل و صندلی دکوراسیون شده، همرنگ گل‌های اتاق هست. اتاق بازی شماره 1، اتاق بازی شماره 2، اتاق تعویض لباس یا رختکن، سالن پذیرایی هست، اتاق نشیمن هست، اتاق مطالعه هست. سقف طبقه دوم هم از توپ کشیده شده، یک سقف کاذب و اشکال هندسی هست. 2500 تصویر روی سقف طبقه دوم نقاشی شده. این نمونه نقاشی‌هاش اینجا بله. 1300 تا از این تصاویر روی سقف سالن پذیرایی است طبقه دوم. یک دریچه مراقبت هم داره در طبقه دوم. این دریچه هم یک هنر معماری دوره قاجار محسوب میشه. طوری ساخته شده درست در وسط عمارت روبرو درب ورودی باغ هست که درب ورودی رو نزدیک نشون میده، مثل حالت آیفون تصویری است. دیگه داخل ایوان هم که گچباری هایی از اعلام گرفته از آثار باستانی تخت جمشید به چشم میخوره. محوطه باغ هم که گفتیم. در گوشه دیگر هم اینجا هم قهوه‌خونه که الان دادن اجاره، حمام خزینه‌ای هم هست. اون گوشه باغ این تفنگ‌های سربار سیستم سنگ چخماق هستش که بعد انگلیسی هم میان این نمونه تفنگ‌ها رو کپی برداری میکنن و از صنعتگرای ایرانی هم استفاده میکنن و نمونه‌ش رو میسازن. این دوتا ساخت کشور انگلیس و اون دوتا ساخت کشور ایران است. این تفنگ دروری که اینجا سرنیزه داره متعلق به ناصرالدین شاه، روش هم طلاکوب شده، طلاکاری نوشته شاهنشاه ایران، سلطانی نوشته شاهنشاه ایران، سلطان. اینا دبای باروت که برای همین تفنگ‌های سرخور داخلش باروت می‌ریختن. اینا پیمانه‌های باروت، دستگاه گلوله سازی. اینا اسباب وسایل تپان‌ها، تفنگ‌ها و تپانچه‌های سرخور هست. اینا تپانچه‌های مثلا معروف به شاکش، اینا در کرند غرب به صورت مخفیانه ساخته می‌شده، دستساز است. تکتیف رنگ خفیف می‌کنه که برای ترور شخصیت استفاده می‌شده، معروف به شاکش. اون عصاها ببینید یک نوع تفنگی که به شکل عصا درست کردن. اون دوتا ساخت کشور ایران هست، یکی ساخت کشور انگلستانه که رضا شاه این عصا رو دست می‌گرفت به عنوان عصا. این تفنگ میشه وقتی که بسته بشه مشخص نیست که تفنگ. اون دستش هم که میچرخوندن تیر رو شلیک می‌کرد. نه قشنگ. اینا ببینید انواع تبرزینه. این تبرزینا رو میگن سلاح دراویش که دراویش‌ها اینا رو روی دوششون می‌ذاشتن، مد علی رو می‌خوندن، کشکول داشتن، مردم رو
اونم گرز جنگیه، اون دوتا گرزه که دستی بلند داره اونا تو خالی تشریفات. اینا تپانچه‌های ساخت کشور افغانستانه که ببینید به وسیله آج فیل هم رو خنداقش تزیین شده، به شکل دهان اژدها درست کرده که وقتی هم مثلا جنگ تن به تن می شده لوله‌شو می گرفتن به عنوان گرز استفاده می. این هم تپانچه ساخت کشور هند. اینا تپانچه‌های سرپار سیستم چاشنی از ساخت کشور انگلستان مال اوایل دوره قاجار. این هم اسلحه ناس فتحعلی‌شاه قاجار. اینجا ببینید این تفنگ سرپار سیستم سنگ چخماق هست متعلق به فتحعلی‌شاه قاجار. روش هم تلال کوب نوشته شده با ابتلاکاری نوشته شده از سلطان ابن سلطان فتحعلی‌شاه قاجار. اینا تپانچه‌های رولر هست، لوله بلند، لوله کوتاه، ساخت کشورهای بلژیک و انگلستان هست. ساموئل کولت مخترع تپانچه‌های رولر بوده که در سال 1826 میلادی این نمونه تفنگ‌های رولر میسازه که البته بدون لول بوده. الان نمونه‌ش اونجا نشون میده به صورت سرپار بوده، بعد دیگه لول بوده. این توپی که اینجا ملاحظه می‌کنید این توپیه که سرپار فتیله‌ای بهش میگن. اینجا فتیله میخورده. این از این نمونه توپایی است که در عهدنامه ترکمنچای که بین ایران و روس منعقد میشه، ایران تعدادی از این توپا رو میگیره، چند تا از استانهاش رو به روس میده، مثل تاجیکستان و ارمنستان و قزاقستان. اینا نامه مال ایران بوده، ولی در دوره قاجار اینا تبادل میشه با این اسلحه‌های خود. این عهدنامه ترکمنچای هم اینجا نوشته شده. این به خط فارسی هم به خط روسی نوشته شده. نوشته چند تا قرار گرفتیم ازشون؟ تعدادش مشخص پاک شده اینجا مشخص هست. کلاسیک سرباز هخامنشی که برای جشن‌های 2500 ساله ساختن که این نشون میده سربازای دوره هخامنشی مثلا فرم لباسشون به صورت شنل بوده، اسلحه‌شون نیزه بوده، تیرکمان بوده، کلاهخود داشتن، محاسن داشتن. بله. این برای جشن‌های 2500 ساله. این سالن اول سلاح‌های سرد است، شمشیر و خنجر و تیرکمان. این شمشیرها ساخته شده از فولاد قبضش، اون دستش رو میگن قبضه. قبضش استخوان سفید هست، ساخت شخصی به نام کلبعلی شمشیرساز بوده من دوره شاه عباس. شمشیر خود شاه عباس هم اینجا هست که روش نام شاه عباس تلاکوب شده از نزدیکی شاه عباس اول. اون طرف تعداد تیرکمان داریم که از یک نوع چوب مخصوص ساخته شده، روش محذب کاری شده. زهش روده تابیده شده آهو است، تیرش چوب خیزران هست. دارای دو نوع تیره. ببینید این تیرهایی که نوک تیز داره برای شکار استفاده می شده. اون تیرهایی که نوک پیکانی داره، شیا داره، اون طرف اونا در جنگ استفاده می شده، اونا کشنده. اینجا روبرمون هم زره هست، دو نوع زره که از فولاد بافته شده، ساخت ایران هست. اون سپرها که از پوست کرگدن ساخته شده. باز اون روش میگن چارآیینه که روش آیات قرآنی با ابتلاکاری نوشته شده. نصر من الله فتح قریب. کلاهخود رومی هست. این ساعد بند است. وقتی یک نفر این زره رو میپوشید ساعد بند رو میبسته، گفتن کلاهخود رو میگذاشته، میگفتن روین تن شده، یعنی بدنش از زره پوشیده شد. این شمشیر هم یک نوع شمشیر شوشکه بهش میگن، شوشکه ساخت روسیه تزار. اینجا هم تپانچه‌های دلول روی هم بهش میگن. تپانچه‌های دلول روی هم سرپر سیستمش هم چاشنی است. باز اینا ساخت کشور انگلستان است.
متعلق به اوایل دوره قاجار. اینجا هم تفنگ‌های قلعه‌کوب داریم. این تفنگ‌ها رو میگن تفنگ قلعه‌کوب. قلعه‌های قدیم که دیدید شما، قلعه‌های قدیم که دیوار داره، کنار دیوارها برجک‌ها هست. اون برجک‌ها دیدی یه سوراخ‌هایی داره. اون سوراخ‌ها جای گذاشتن این تفنگ‌ها بوده. این تفنگ‌ها رو داخل اون سوراخ‌ها می‌گذاشتن، پشتش می‌ایستادن، از قلعه دفاع می‌کردن. به خاطر همین لوله‌شو بلند گرفتن که از دیوار قلعه عبور کنه. بهش میگن قلعه کوب معروفه یا توپ دستی. اینو ساخت ایران دوره قاجار بود. هرچی توپنگ سرپر و سیستمش چاشنی و یا سنگ سرپر من دوره سنگ سرپر بیشتر من افشان من دوره افشان ولی دیگه اینه که سیستم چاشنی هست من دوره اوایل دوره قاجار. اینا باز همون توپنگ‌های سرپر سیستم سنگ چاخماقه متعلق به دوره افشاری و زندیه. همون افشاری و زندیه هست. همونطور که اونجا خدمت عرض کردن انگلیس‌ها میان کپی برداری میکنن و نمونه‌شو میسازن. اینو ساخت کشور انگلستانه، اینو ساخت کشور ایران. این تفنگ‌ها هم از تفنگ‌های سرپر سیستم سنگ چخماق هست که برای تصرف قلعه از اینا استفاده می‌شده. اینا هم توپ دستی معروف. اینا هم تفنگ‌های سرپر سیستم چاشنی ساخت کشور انگلستان هست. اینجا دو تا تفنگ داریم، تفنگ مابزر هدیه کشور آلمان و فرانسه به مظفرالدین شاه قاجار. نام مظفرالدین شاه قاجار هم حروف لاتین روش نوشته شده. اینجا هم انواع تپانچه‌ها باز داریم، تپانچه‌های رولور بدون لول که گفتم اینا هست. اینجا هست. اینا تپانچه‌های مبتدی ترین تپانچه‌های بدون لول که بهش میگن 6 لول و 4 لول. گلوله می‌خورده اینا گلوله می‌خورده، سرپر هم بوده. سرپر بوده، سیستمش هم چاشنی. ساموئل کورت اینا رو اختراع کرده. اینجا 3 تا تفنگ داریم، یکیش 4 لوله، یکیش 7 لوله، یکیش لول نوک اردکی است. اینا ساخت کشور انگلستان. یه 4 لوله وقتی که پرش می‌کردن 4 تا دستگاه شکاننده داره که به صورت تک تک تیراندازی می‌شده. ولی این 7 لوله وقتی که پرش می‌کردن یک سیستم چکاننده داشته. ماشاءالله که می‌چکوندن هفتاشو با هم می‌زد. این نوک اردکی هم ساچمه‌های ریز می‌ریختن داخلش پخش می‌شد. نام تفنگ‌های برنو ساخت کشور آلمان هست. این نفر هفتاشو با هم می‌زد. نام تفنگ‌های شکاری برنو و ساخت کشور آلمان. اینا تفنگ‌های مابزر با ساخت کشور آلمان هست. این مسلسل‌ها با ساخت برنو و ساخت کشور ایران هست. چرا برنو شد ایران؟ چون بعد از جنگ جهانی دوم که آلمان ورشکسته میشه تأسیساتش رو به مزایده فروش میذاره. ارتش ایران اسلحه سازی برنو رو امتیازش از آلمان خریداری میکنه و شروع میکنه به ساختن اسلحه‌های مدرن مثل این مسلسل‌های برنو که الان کارخونه‌اش آلمانی بوده ولی ساخت ایران توپخانه اینا نه، اینا آمریکایی هست. اینا هم ساخت کشور بلژیک هست و اتریش. اینا هم تفنگ‌های M1 ساخت کشور آمریکا هست. اینا M1 جنگ جهانی اول با اینا چیز می‌کنه. اینجا هم 3 تا تفنگ داریم. اون دولوله من دوستعلی خان معیرالممالک خزاندار ناصرالدین شاه هست. این تفنگ دولوله من علادوله اوکراین که اوکراین فارس شده. این تفنگ کارابین تکمیل عمل هشمت سکتونه اوکراین کرمانشاه. این 2 تا تفنگ هم مال سهامول که وزیر ناصرالدین شاه. اینا توپ هست؟ اینا موشک‌انداز بازوکا. اون 2 تا موشک‌انداز بازوکا، اون موشک‌انداز 3.5 اینچ. اون موقع شیرلی اینا سیستمش الکتریکی ساخت آمریکا هست. و موقع شیرلی یکی روی دوش قرار می‌گرفته، اون یکی روی زمین بعد. مثلا تیراندازش باز درازکش می‌خوابیده. مال ضد تانک دیگه؟ اینا برای ضد تانک. بعد
اینجا چیزی نداریم مگر که اون مسلسل ضد هوایی است که باز ساخت ایران است بعد از جنگ جهانی دوم 1317 ایران ساخته که ابتکارا اومده یه پایه هم براش درست کرده که بس میشده پشت جیپ و ریو و اینا بعد به اندازه قد تیرانداز هم بالا و پایین میشده. اینجا تو این ویترینه یک روند پیشرفت تفنگ رو ما به نمایش گذاشتیم که ابتداعاً تفنگ‌ها به صورت سربار سیستم سنگ چخماق بوده. من دوره افشاری و زندیه هست، اینا من دوره قاجار اول دوره قاجار هست، سربار سیستم چاشنی هست، بعد تبدیل به انفیدان میشه، بعد دولول میشه، بعد سلول میشه، بعد تفتول میشه، همینطور به لولش اضافه میکردن تا قبل از که بخواد فشنگ به وجود بیاد خیلی درست اضافه میکردن دیگه. بعد اینا متعلق به قرن 20 که اینا فشنگ میخوره و خشاب میخوره. این هم تفنگ وینچستر آمریکایی است که بلنگدن اهرمی بهش میاد. بعد اینجا هم تفنگ‌هایی داریم که برش داده شده توسط کارخانه سازندش برای آموزش بوده. مثلا شیارهای داخل لوله رو نشون میده، این که بهش میگن خان. عملکرد گلنگدن رو نشون میده، جایی که فشنگ قرار میگیره. اینا هم تفنگ‌های مسلسلی بهش میگن. ساخت کشور آمریکا هست و شوره. این سالن آخر دیگه مدرن‌ترین و پیشرفته‌ترین سلاح‌هایی که ما داخل این موزه داریم این مسلسل‌های سبک سنگین هستن. سبک و سنگین داریم و نیمه سنگین. اینا مسلسل‌های نیمه سنگین بهش میگن که پلای نیمه سنگین، اینا مسلسل‌های سبک قلاق‌دار شونده، اینا مسلسل‌های دستی هست. اینا مسلسل‌های استرلینگ متعلق به محمد رضا پهلوی بوده که تو دکوراسیون اصلیش البته نگهداری می‌کرده، هدیه کشور انگلستان به محمد رضا پهلوی بوده. اونجا مسلسل‌های پیپشی آموزشی داریم. اینجا مسلسل برگمن آموزشی از ساخت کشور آلمان هست. اولین نمونه کلاشینکوفی هم که روس می‌سازه اونجاست. اولین مدلش این هم باز مسلسل آرپی. سرستونش سنگیه. برای نصب این سرستون روی این ستون اومدن مابین سرب ریختن. ببینید اینا سرب حالت انقباض انبساط در ضد زلزله هم هست. میگن تخت جمشید هم از همین سبک استفاده شده بوده. مابین تمام سنگ‌ها و سرستون‌ها همه سرب بوده. تنها چیزی که میتونه اینا رو از هم جدا کنه آتیشه. داغش که داغ بشه، سرب آب بشه. اسکندر این موضوع متوجه میشه و اسکندر تخت جمشید رو با آتیش میکشه که دیگه سرستون میفته و خراب میشه. این کاشی‌های اینجا ببینید کاشی‌های گلدار برجسته است. اینا کاشی‌های گلدار برجسته است که خیلی نادر و کمیاب است. اینا خیلی کمیاب است. اینا مال دوره صفویه است این کاشی. خیلی ممنونم آقای ساداتی. متشکرم از وقتی که برامون گذاشتید. قربانتون. بریم با هم از کاخ پذیرایی باغ عفیف‌آباد هم دیدن کنیم. که آقای ساداتی اول ویدیو برامون به سبک زندگی سلطنتی تزیین شده با فرش‌های دستباف، مبلمان قدیمی و فضایی که حس می‌کنی وارد یه فیلم تاریخی شدی.
اتاق مطالعه بوده